سلام دوستان عزیز، صفدر هستم. ما را از کانال آیتیک تماشا میکنید. دوستان عزیز، امروز یک تا برنامه را با شما پیدا کردم، یک تا اپلیکیشن را که شما توسط ازی برنامه میتونید که اگر به کسی زنگ بزنید شما را پرایوت نشان بده، شما را نشان نده. که البته من چند وقت پیش، البته یک دو هفته پیش، من یک تا ویدیو دیگه درست کرده بودم که او با کد بود، که البته بیشتری شما در او ویدیو کامنت دادن که برای شما کار نکرد. و به این خاطر در این برنامه خود ما یک تا اپلیکیشن را برای شما معرفی میکنم که توسط از این اپلیکیشن 100% شما میتونید که شماره خود را پنهان کنید در وقت زنگ زدن. و اگر شما دوستان میخواین که شماره خود را پرایوت بسازید، پس این ویدیو را تا آخر تماشا کنید. خب دوستان عزیز، در اینجا شما سل کنید که در اینجا یک تا اپلیکیشن هست به نام کال فری که این را در پلی استور شما میتونید پیدا کنید و باز هم من لینک زیر در دیسکریپشن برای شما میمانم. اگر شما کال فری شما در اینجا اگر شما تایپ کنید و با صدها تا به این قسم کال فری شما میتونید که پیدا کنید، اما اونا به درد نمیخوره. و این یک خوبی داره که شما میتونید که اگر گوشی شما اگر سیم کارت هم نداشته باشه، بدون سیم کارت شما میتونید که همراه ازی استفاده کنید، لاگین کنید و استفاده کنید بدون شماره. و باز هم من لینک زیر در دیسکریپشن برای شما میمانم. اگر شما از پلی استور پیدا نتونستید، از دیسکریپشن ما وردارید و این در گوشی خود شما اینستال میکنید، بعد این را اوپن میکنید. وقتی که این از اینجا که شما اوپن کردید و در اینجا گیت استارت روی ازی شما کلیک میکنید و در اینجا الاو میکنید، که البته من هم اولین بار است که من این اینستال میکنم، در از پلی استور این را اینستال میکنم و در اینجا اکسپت میکنید و بعد از اینجا شما در اینجا اسکیپ است، روی اسکیپ شما کلیک میکنید و در اینجا در قدم اول شما را 1000 کردیت میده، که البته از این شما کردیت دریافت میکنید، کردیت رایگان. و بعد کردیت خود که شما جمع کردید و بعد همراه از کردیت شما میتونید که به کسی زنگ بزنید و کسی زنگ بزنید که شما را نشان نمیده. و در قدم اول شما این را که باز کنید شما را 1000 کردیت در اینجا میده و این را کردیت از اینجا میگیری که در اینجا کردیت میایه. نگاه کنید، در اینجا کردیت آمد که 1000 کردیت و حال ما ایره چه قسم باز هم ما کردیت از این دریافت کنیم، که البته به طور رایگان. و فقط ما در اینجا اول میزنیم در اینجا و این که بزنیم این ما را کردیت میاد. هر دفعه که بزنیم و 50 تا یا 100 تا 200 تا امکان داره حتی 500 تا کردیت میده، که البته فعلا ما را 20 داد. به همین قسم شما کردیت میدید، شما کردیت جمع میکنید برای خود. و بعد در پایینش در اینجا میگه که اگر شما ادز سیل میکنید در اینجا کلیک کنید و در اینجا اگر ویدیو سیل میکنید در اینجا کلیک کنید، که در اینجا گفته که از 10 تا 200 هم امکان داره که با شما بدهید. در اینجا سیل کنید. اگر بالا میگه که لکی بونس و اگر در اینجا هم کلیک کنید شما را از 10 تا 500 میده. مثل که من در بالایش کلیک میکنم و ما ببینید که مرا چند تا میده و این ادز میآید و این ادز البته شما اسکیپ میکنید و در اینجا 10 تا داد و امکان داره که در اینجا گفته که از 10 تا 500 و در پایینش هم اگر ما کلیک بکنم که ما را چند تا میده. و در اینجا نگاه کنید که در اینجا گفته که شما ویدیو را سیل کنید. هر ویدیو 15 ثانیه 10 ثانیه و این ویدیو 10 ثانیه بود. حتی امکان داره که ویدیوهای نیم دقیقه شما سیل کنید و از سیل کردن ویدیو شما را کردیت میده. من را یک بار پلی کنم که ما را چند کردیت میده. و این ویدیو تمام شد و حال سیل کنید که این ما را 10 تا کردیت داد، که البته اگر ویدیوهای طولانی را اگر سیل کنیم ما را زیاد میده. و در اینجا فعلا ما چقدر کردیت جمع کردم که 1040 کردیت ما گرفتم از اینجا. و به همین قسم شما در اینجا کلیک میکنید، برای خود شما کردیت اول جمع میکنید. وقتی کردیت که جمع کردید و بعد شما فعلا البته در اینجا شما سیل کنید. حالی وقتی اگر شما فهمیدید که در کدام کشور چقدر کردیت میاد، در یک دفعه اگر زنگ بزنید دقیق چقدر کردیت میاد در اینجا شما سیل میکنید. مثل که میرین روی کانتکت، در اینجا روی کانتکت رفته و در اینجا روی گو پریمیم، در اینجا پرمیشن در اینجا کلیک میکنی و ایر الاو میکنی و در اینجا همه شماره شما که در گوشی شما هست در اینجا میباشه. و بعد شما هر کشور شما اگر خواستید که ببینید که نرخش چند است، که شما بر یک دقیقه اگر زنگ بزنید چقدر کردیت از شما میگیره. و در اینجا اگر ما روی افغانستان در اینجا ما کلیک کنم
و در اینجا روی کال فری اگر من کلیک کنم و در اینجا همه چیز میگه که چقدر کردیت میده و در اینجا گفته که 3930 کردیت در 1 دقیقه میگیره از شما و بلنس شما در اینجا گفته که 1060 است و یعنی که از افغانستان 3000 یعنی 4000 کردیت از شما میگیره که شما اگر زنگ بزنید و اگر باز هم اگر دیگه کشورها را میخواید که سیل کنید و دوباره برمیگردید مثل که من بلژیم، اما بلژیم قیمت است فکر میکنم و اگر من روی از کلیک کنم و شما سیل کنید در اینجا که حتی 8000 میگیره، 8000 در 1 دقیقه. ولی شما اگر در 1 ساعت زحمت بکشید در 1 ساعت شما بیشتر از 10000 15000 میگیرید که شما برای خود کردیت جمع کنید و بعد میتونید که برای کسی زنگ بزنید. با تشکر از اینکه که ما را تا آخر همراهی کردین. اگر این ویدیو خوشتان آمد حتما ویدیو را لایک کنید، شیر کنید و نظرات خوبتان را در کامنت بنویسید و اگر شما دوستای میخواین که از ما حمایت کنید پس چینل ما را سبسکرایب نموده و علامت زنگ را هم بزنید تا هیچ یک از ویدیوهای آینده ما را از دست ندهید. تا برنامه های آینده، خدا نگهدار.